با نام و یاد خدای مهربان سلام و عرض ادب خدمت همه شما دوستای عزیز. امید که جور صحتمند و سر حال باشین. خب حال تابع قیمت مطلقه را ما و شما عنوان داریم. ببینید تابع قیمت مطلقه چی است؟ میگه عبارت از تابع می باشد که متحول مستقلش در تحت علامه قیمت مطلقه قرار داشته باشد. به این منظور که هر تابعی که متحول مستقلش در تحت علامه قیمت مطلقه قرار داشته باشه اون نوع تابع را تو بگو که تابع قیمت مطلقه است. خب اینجا ما شما تعریف هم داریم برش. مثلا ما شما اگر داشته باشیم که y برابر با قیمت مطلقه x چی معنا میده؟ یک تابع قیمت مطلقه است. چرا؟ به دلیل از اینکه این متحول مستقلش در تحت علامه قیمت مطلق قرار گرفته. اینجا ما شما میشناسیم که این y تابع x متحول مستقل دیگه نه؟ عالی. مثال بعدی رو در نظر بگیریم. قیمت مطلقه x منفی 2 y برابر است با قیمت مطلقه x منفی 2. خب این یک تابع قیمت مطلقه. چرا؟ به دلیل از اینکه این متحول مستقلش در تحت علامه قیمت مطلق قرار گرفته. خب پس نتیجه میگیریم هر تابعی که متحول مستقل شی در تحت علامه قیمت مطلق قرار گرفت اونم رو میگیم تابع قیمت مطلقه. خب حالی مثال شکل اومی داریم. شکل اومی تابع قیمت مطلقه y برابر است با قیمت مطلقه fx. این چی معنا میده؟ به این منظور که اینمی y قیمت های y تابع از قیمت های مطلقه x است. قبول دیگه نه؟ اینجا اینمی خودی y سیکو در این قسمت یعنی y قیمت های y در این صورت تابع یا وابسته قیمت های مطلق از x است. چرا؟ به دلیل از اینکه خود x در تحت علامه قیمت مطلق قرار گرفته. پس y وابسته یا تابع قیمت مطلقه های x است. نه خود x بلکه تابع قیمت مطلقه x است. قبول دیگه نه؟ عالی. یعنی شکل اومی است. و این تابع قیمت مطلقه دوستای عزیز دو حالت داره. حالت اول حالت دوش حال بررسی میکنیم. حالت اول چه رقمه؟ میگه حالت اول تمام حدود یک تابع در داخل قیمت مطلقه قرار میگیره. تمام حدود یک تابع در داخل قیمت مطلقه قرار میگیره. و اینجا این حالت چی از خود مشخصات و تحولات داره. تحولات حالت اول بررسی میکنیم. اگر تمام حدود یک تابع در تحت علامه قیمت مطلقه قرار گرفت این تحولات چه هستند؟ یک، دومین ازی شامل در تمام اعداد حقیقی میشه و رنج ازی دوستا در قسمت شامل در تمام اعداد حقیقی مثبت میشه. رنج قیمت های کی بود؟ قیمت های وای. یعنی در این حالت هیچ وقت وای قیمت های منفی را به خود گرفته نمیتونه. پس از او خاطر گفتیم رنج امزی شکل تابع قیمت مطلقه شامل تمام اعداد حقیقی مثبت میشه. خب در قسمت گراف از دوستای عزیز بگیم گراف انمیزی حالت اول از محور x پایین رسم شده نمیتونه. چرا؟ به خاطر از اینکه پایین محور ها که است منفیه. از او خاطر خب آره گراف که است دوستای عزیز همیشه یک نکته رو باید داشته باشیم. گراف خودی مربوط قیمت های وای است. از او خاطر هیچ وقت قیمت وای در این حالت اول منفی شده نمیتونه. از او خاطر گراف از محور x پایین رسم نمیشه. خب پس نیم گراف از محور x پایین رسم نمی شود. این دوستای عزیز متوجه این سه نکته تحولات از باشین که خیلی مهم است. خب حالت دومی از تابع قیمت مطلقه. این حالت چی را میگه؟ میگه بعضی از حدود داخل تابع قیمت مطلقه ولی بعضی حدودشان خارج از تابع قیمت مطلقه. خب پس در این حالت این شکل داره. y برابر است با قیمت مطلقه fx مثبت x مثبت b. ببینید یک مقداری از حدودی از این تابع در داخل قیمت مطلق و یک مقدار دیگه خارج از قیمت مطلقه قرار داره. پس این حالت دوم هست. در حالت دوم دوستای عزیز مانند تابع پولینومی عمل میشه. مثلا دومین از این در نظر بگیر دومین شامل در تمام اعداد حقیقی میشه. خب و رنج از این شامل در تمام اعداد حقیقی میشه. چی مثبت چی منفی باشه فرق نمیکنه چون قیمت وایسه و رسمی گرافشم اما قسمت از محور x پایین رسم شده میتونه در این حالت. خب پس گراف تابع پایین محور x رسم شده میتواند.
خب این بود در قسمت حالت دومیش با تحولات و خصوصیت گرافش هست. خب حالی ما شما اگر بخوایم می تحولات تابع قیمت مطلقه را بررسی کنیم، اینی روش محاسبه تحولات قیمت تابع قیمت مطلقه. خب این کار میکنیم. یک بار افاده تحت قیمت مطلقه را ما شما مثبت در نظر میگیریم و یک بار دیگه امو افاده تحت قیمت مطلقه را منفی مطالعه میکنیم که با این دو حالت ما شما میتونیم که تمام تحولات از تابع قیمت مطلقه را بررسی بکنیم. خب حالا ما شما میریم در قسمت مثال های از این کار میکنیم. حالا تابع قیمت مطلقه را شناختیم دیگه. خب مثال ها را میبینیم. خب ببینیم مثال کار میکنیم. ولی قبل از مثال ما دوستان عزیز یک نکته را میخوایم بیان کنیم که امی گراف تابع قیمت مطلقه شکل کلی به خود داره که شکل کلیش از یاد ما شما را متوجه باشین که ما شما تمام مشخصاتش بر اساس امروزی بررسی میکنیم. این شکل کلی تابع قیمت مطلقه است که اینی y برابر است با قیمت مطلقه f(x). این دوستان عزیز در این قسمت اینی فرم استاندارد کلی گراف تابع قیمت مطلقه رو در ذهنتون بسپارین که بر اساس از این کلی دیگر قسمت ها رو ما شما بررسی میکنیم به شکل یک خط مستقیم به یک شکل خط مستقیم اینجا است. خب حالا مثال y برابر است با قیمت مطلقه x منفی 2. ببینید این از حالت اوله. چرا؟ به خاطری که تمام حدود در داخل قیمت مطلقه قرار گرفته. حالا تحولات شماره یک دومین نظیر در نظر دومین شامل در تمام اعداد حقیقی میشه. خب شماره 2 رنج از این تابع شامل در تمام اعداد حقیقی مثبت. چرا؟ به دلیل از اینکه تمام حدود داخل قیمت مطلقه قرار گرفته. از او خاطر خب این بود در قسمت از این. ما شما میریم رسم گراف. برای رسم نمودن گراف از این دوستان عزیز دو حالت در نظر میگیریم. چون تابع قیمت مطلقه ما شما معادلات چه خواندیم، از اون معادلات از این ما شما میفهمیم که یک بار مثبت در نظر میگیریم، یک بار منفی در نظر میگیریم. خب شماره 3 مربوط تحولات قیمت های x و y پیدا میکنیم. یک بار مثبت در نظر میگیریم که مثبت در نظر بگیریم قیمت مطلقه را پس میکنیم y برابر با x منفی 2 میشه. خب وقتی که ما شما این کارو کنیم بیایم که یک دفعه x را صفر میدیم تا خب با مثلا x را صفر قیمت میدیم تا قیمت y عددی برای. وقتی x صفر بدیم x صفر میشه y منفی 2 میشه. این دفعه y را صفر قیمت بدیم تا برای x یک قیمت عددی پیدا شود. y که صفر شود اینجا x این طرف منفی 2 طرف بیاید x برابر میشه با 2. اینی از شاخه اول چیه. خب این حالی منفی در نظر بگیریم. گراف تابع قیمت مطلقه همیشه دو شاخه داره. چرا؟ به خاطر از اینکه یک بار مثبت در نظر گرفته میشه، یک بار منفی. از او خاطر اینی است در قسمتی که منفی در نظر بگیریم ما شما اینی داخل قیمت مطلقه را سیکو y برابر میشه قیمت مطلقه را پس میکنیم یک دونه منفی در داخل از یک ضرب کنیم منفی x مثبت 2 میشه. خب حالا ما شما در اینجا برای x صفر قیمت میدیم تا برای y قیمت عددی پیدا شه. x که صفر شود این از بین میره y برابر میشه با مثبت 2. در اینجا برای y صفر قیمت بدیم تا برای x قیمت عددی پیدا شه. y که صفر شده یک قسمت x این طرف بیا x قیمتش برابر با خب این طرف بیا مثبت 2 میشه. قبول دیگه نه؟ حالا ما شما یک چیز در رابطه با گراف از این میفهمیم که این گراف شی هیچ وقت از محور x پایین رسم شده نمیتونه. متوجه از این نکته باشین. چرا؟ به دلیل اینکه نمی حدود امزی تابع کلش در داخل قیمت مطلقه قرار گرفته. حالا سیستمی مختصات را در نظر میگیریم. این محور x ها، این محور y ها. اینجا شاخه اول در نظر میگیریم. قیمت x چند است؟ 2. این نقطه را فرض کو 2 باشه. قیمت y است منفی 2. این را فرض کو منفی 2 باشه. شاخه 2 ما در نظر میگیریم. قیمت x چند است؟ اینجا که صفر است. y چند است؟ y 2. این قیمت y فرض کو این اینجا نقطه 2 باشه. خب در شاخه 2 x چند است؟ 2. بازم x 2 است. متوجه دیگه نه؟ x عدد 2 میشه. یک دفعه دیگه ما میره امتحان میکنیم که x 2 میشه در این قسمت. y که صفر قیمت بدیم y صفر میشه. اینجا منفی x میمونه. این منفی x مثبت 2 برابر با صفر. منفی x برابر است با منفی 2. منفی با منفی خلاص x برابر با مثبت 2 میشه. بله درست است. اینجا xش باز برابر در این قسمت برابر شده با 2. متوجه باش در این قسمت. خب این حالت گراف شاخه اوله منفی 2 2. اینا منفی 2 2 را که ما شما در نظر بگیریم در این قسمت اینی میشه سیکو. اینا خب این به این قسمت به سمت بالا بره.
چرا اینجا ما شما نقطه نقطه گذاشتیم؟ به خاطری که گرافی از این پایین محور x رسم نمیشه. چرا؟ دلیلش این بود که کلش در داخل قیمت مطلقه قرار داره. خب شاخه دوم دو اینا یعنی واش هم دو x هم دو. پس این دو نقطه رو با هم دیگه رو وصلش میکنیم. اینا سعی کنین گراف هیچ وقت از محور x پایین رسم نشد. پس اینی شده گراف تابع y برابر با قیمت مطلقه x منفی عددی دو. چقدر ساده و آسان بود. خب حالا ما و شما میریم روی مثال های بعدیگر میزنیم. خب ببینید مثال بعدی رو در نظر میگیریم. مثال دوم برای ما شما داده قیمت مطلقه y برابر است با 2x منفی 1 جمع x. ببینید در این حالت گفته تمام تحولات از را پیدا بکنیم. ما و شما میبینیم که تمام حدود ازی داخل قیمت مطلقه قرار نگرفته از این تابع. سعی که 2x منفی 1 داخل قیمت مطلقه ولی یک مثبت x بیرون از قیمت مطلقه خارج از قیمت مطلقه قرار گرفته. پس حالت دوم است. در حالت دوم شماره اگه بررسی میگیم جامعه از این تابع شامل در تمام اعداد حقیقی میشه. خب دو رنج از این تابع هم شامل در تمام اعداد حقیقی میشه. چرا؟ به خاطر از اینکه بعضی حدودش داخل قیمت مطلقه ولی بعضی حدودش خارج از قیمت مطلقه قرار گرفته. پس قیمت های وای اینجا میتونم مثبت بگیرم منفی رو به خود بگیرم. خب نکته سوم در قسمت گراف هست. گرافی همچین حالت دوستان عزیز پایین محور x هم رسم شده میتونه. خب پس در حالت سه شیر ما و شما حالی میریم تحولات از این بررسی میکنیم. یک بار مثبت در نظر میگیریم یک بار دیگه منفی. خب حالا اگر مثبت در نظر بگیریم اینی y باشه ای y یک بار مثبت میگیریم یک بار دیگه منفی در نظر میگیریم. حالا اگر مثبت در نظر بگیریم همین داخل قیمت مطلقه پس میشه y برابر میشه با 2x منفی 1 مثبت x. از اینجا یک مقدار که ساده تر بسازیم میره y برابر میشه با x جمع x. خب 2x جمع x میشه 3x منفی 1. قبول دیگه نه؟ عالی. ما و شما میریم ایره بررسی میکنیم. بررسی از حالت ازی که یک بار برای x صفر قیمت بدیم تا برای y قیمت عددی پیدا شد و برعکسش انجام میدیم. حالی برای y که اگر صفر قیمت بدیم تا برای x قیمت عددی پیدا شد. برای y صفر بدیم اینی 3x منفی 1 برابر با صفر میشه. 3x برابر است با عدد 1 x برابر میشه با 1 بر 3. در اینجا x برابر شد با 1 بر 3. اینجا ما شما حال x صفر قیمت میدیم تا برای y قیمت عددی پیدا شود. 3 ضرب صفر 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 y برابر با منفی 1. این قیمت y. شاخه اول تقاطع با محوراتش پیدا شد. شاخه دوم چیکار میشه؟ شاخه دوم باید منفی در نظر گرفته شد. وقتی که ما شما یعنی قیمت مطلقه را پس کنیم منفی در داخل قوس ضرب میشه منفی 2x خب مثبت عدد 1 مثبت x در این قسمت داریم. از اینجا ساده تر میشه y برابر است با اینجا منفی 2x داریم اینجا مثبت x حاصلش میشه منفی x جمع عدد 1. قبول دیگه نه؟ عالی. از اینجا ما شما بازم سیستم تقاطع با محورات را در نظر میگیریم. برای y صفر قیمت میتیم تا برای x قیمت عددی پیدا شود. برای y صفر باشه صفر یعنی منفی x طرف انتقال میکنه x قیمتش مثبت عددی 1 میشه. حالی برای x صفر قیمت میتیم تا برای y قیمت عددی پیدا شود. سعی کن صفر ضرب چه اینجا میشه صفر y برابر با مثبت عددی 1. خب حالا برای ما شما رسم گرافش آسانه. یک دونه سیستم مختصاتی قایم را در نظر میگیریم. این دی بالا. خب اینی محور x هاست اینی محور y ها. در این قسمت عالی ما شما اول شاخه اول تقاطع با محورات بررسی. خب x چنده؟ 1 بر 3. 1 بر 3 دوستان عزیز تقریبا اما 0.3 امتر میشه. خب فرض کو از اینی یک باشه از یک مقدار کمتر است. اینی نقطه را 1 در نظر بگیر اینی 1 بر 3 باشه. خب اینی نقطه xش y چنده؟ منفی 1. y اینی نقطه را در نظر بگیر اینی منفی 1 است. خب اینا لینی دو دونه خط با هم دیگه رو وصلش میکنیم. اینا در این قسمت شاخه اول رسم شد. شاخه دوم در نظر میگیریم. خب شاخه دوم را xش عدد 1 xش اینی قسمت است. y هم است عددی مثبت 1. اینی در نظر بگیریم. اینا لینی دو دونه نقطه رو با هم دیگه رو وصل میکنیم. اینا دوستای عزیز
در این قسمت متوجه میشیم که این گراف محور x، خب گراف از محور x پایین رسم شده، یعنی پایین محور x هم گراف رسم شده تا نیست. چرا؟ به دلیل از اینکه در این حالت شکل کلیش سیکو بعضی حدود داخل قیمت مطلق ولی بعضی حدود خارج از قیمت مطلق. اینجا گراف اجازه داره که پایین محور x هم رسم شود. این با شما اینی در نظر بگیریم. پس اینی در کل شد y برابر است با قیمت مطلقه 2x منفی 1 جمع x. اینی گراف از این تابع قیمت مطلقه شد. خب مثال سوم را خود سوال کنکور بوده. y برابر با قیمت مطلقه x. گفته تو تحولات چه بررسی کو؟ یک دومین شامل در تمام اعداد حقیقی میشه. گزینه بعدیش رنجش شامل در تمام اعداد حقیقی مثبت میشه. متوجه از این نکته باشین. چرا؟ به دلیل اینکه تمام حدود داخل قیمت مطلقه قرار گرفته. خب اکثر شاگردان دوستای عزیز در این قسمت اشتباه میکنه. متوجه این نکته باشین که یعنی اگر تمام حدود داخل قیمت مطلقه بود خب رنجش میشه تمام اعداد حقیقی مثبت. و اگر در این حالت بود که یک مقدار خارج از قیمت مطلقه یک مقدار داخل قیمت مطلقه، باز رنج تمام اعداد حقیقی را در خود میگیره. متوجه این نکته که باشین دیگه اصلا از پیش ما اشتباه نمیشه. خب حالا دومین و رنج زیر تعیین کردیم، میریم روی گراف از زیر در نظر بگیریم. گراف از زیر که دوستای عزیز در نظر بگیریم، این گراف از همیشه این شکل داره. یادتان باشه شکل استانداردی کلی تابع قیمت مطلقه را که ما شما پیشتر رسم کرده بودیم اونم حالت داره به خود. اینی است گراف تابع y برابر است با قیمت مطلقه x که گراف در کنکور نموده، اما این دو تحول دیگه ازی 100% در کنکور مثال گذشته در فرم ها ببینین است. خب این بود در قسمت تابع قیمت مطلقه. بینهایت سپاسگزار هستم از اینکه تا آخر ویدیو با ما بودین. موفق و پیروز باشین.